سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم این صندلای زیبا رو ببافیم. من اینا رو با مکرمه تک سوزنه بافتم. در ضمن زیره هاش هم تو خونه داشتم، یعنی برای کفش بوده استفاده شده بوده. منتها خیلی در حد نو بود، زیاد استفاده نشده بود. من کفششو در آوردم و روش قیچی کردم، کفششو در آوردم و روش این صندلا رو بافتم. بسیارم زیبا و قشنگ شده. شاید حالا بعضی پیش خودشون فکر کنن که بگن که چه آدم خسیس و گداییه، برداشته زیره کهنه رو برداشته روش صندل بافته. نه، اصلا اینطوری نیست. آدم باید تو زندگی صرفه جویی کنه. بریم سر اصل مطلب. من اینا رو زیراشو از تو خونه داشتم، کفش بود، بریدم رو کفش رو در آوردم و لنگه اول رو بافتم. اینا صندل منتها صندلشون اسم صندل شاه گیوه است. اینا رو به عنوان گیوه میبافن. اگه پشتش شما ببافید میشه یه کفش کامل. منتها من به عنوان صندل میخوام اینا رو ببافم، فقط به عنوان صندل آموزش رو به شما میدم. دیگه همین دیگه. از مکرمه تک سوزنم بافتم با قلاب سایز 2. یه لنگش رو بافتم، لنگه دومش هم میخوام ببافم. اگه خاطرتون باشه من توی کانالم یه جفت دمپایی هم بافتم، اونا هم زیرش از عقب استفاده شده بود، برای کفش تابستونی بود. من اونها رو دمپایی بافتم واسه پسرم. حالا اینا رو میخوام صندل ببافم واسه همسرم. حالا بریم و ادامه کارو بهتون بگم. من اومدم دور تا دور کفشم و 1 سانت به 1 سانت با هویه سوراخ ایجاد کردم. حالا میخوام اینا رو کوک بزنم با نخ مشکی. با مشکی تک سوزنه کوک میزنم دور تا دورشو و بیام مستقیم روی همین کوکام بافتم و دیگه نمیخوام بافتم و دورگیری کنم اضافی ببافم. روی همین، ببین الان روی اینم همین کارو کردم. اومدم کوکا رو زدم و بعد بافتم و مستقیم روی همونا اجرا کردم. بس به این صورت میام نخمو به این شکل از بیرون میکشم به تو و یه کوک میزنم. اصلا هم معلوم نمیشه دور تا دور کارم بافت داره. کوک زدم روی کوک، اصلا این بافتم و زدم من. بس به همین شکل که گفتم میام دور تا دور بافتم و با نخ مشکی تک سوزنه، مکرمه تک سوزنه کوک میزنم و بعد میخوام روی همینا ببافم کارمو. خب من کفشم و دور تا دورشو کوکاشو زدم. حالا الان میخوام روی این بافتم رو اجرا کنم. همونجوری که گفتم مکرمه هم تک سوزنه است و یه مارکرم برای نشان زدن اون وسط بافتم که مرکز کفشم رو باید درست انتخاب کنم، نوک کفشم و بعد با مارکر علامت بزنم که اشتباه نبافم. حالا من میخوام الان بگم که باید چجوری شروع کنیم اصلا کارمونو. ما میایم انگشت 60 پای هر کی میخوایم این کفش واسش ببافیم، گیوه رو واسش ببافیم، صندل رو براش ببافیم، اندازه میزنیم ارتفاعشو. ببین فکر کنید الان انگشت 60 من انگشت 60 پای طرفه. شما میاید ارتفاع اینو با زمین سانت میزنید. هر چند سانتی که بود به اندازه همون شما میای زنجیره میزنید. اگه 1 سانت بود 1 سانت زنجیره بزنید، اگه 2 سانت بود 2 سانت. دیگه اون بستگی داره که چند تا زنجیره بشه، نختون چه سایزی باشه، ضخیم باشه، نازک باشه. دیگه اون اگه سانت بزنید دیگه اصولی میشه کارتون. ببینید من میام دقیقا مرکز کفشم رو پیدا میکنم، تو نوک کفشم وسط و ما بین پیدا میکنم و نخم از اونجا وصل میکنم از توی کفشم. نخم رو وصل میکنم از توی کفش و شروع میکنم به زنجیره زدن. بعد از اینکه 8 تا زنجیرم رو زدم، 8 تا زنجیرم که زدم میام یعنی از پایه دوم شروع میکنم به بافت. 7 تا پایه کوتاه میبافم.
از پایه دوم میرم تو از زنجیره دوم و روش پایه کوتاه میبافم. با این مارکرم هم علامت میزنم که سر رجم کجاست، اولین پایم کجاست. خب حالا میام روی این زنجیره ها تک به تک پایه کوتاه میبافم. من باید 7 تا پایه کوتاه ببافم تا به دیواره کفشم برسم. خب میشمارم پایه هامو، میبینم 7 تا پایه شده. خب من 7 تا پایه‌مو رو بافتم. الان میخوام بافتم و با 2 تا پایه کوتاه وصل کنم به دیواره کفشم. میرم توی این پایه هایی که زدم روی کفشم و یه نخ میگیرم و یه پایه کوتاه میبافم. با 2 تا پایه کوتاه بافتم و وصل میکنم به دیواره. اینم دومین بافتم پایه کوتاهم. خب بعد از اینکه دومین پایه کوتاهمو زدم، کارمو برمیگردونم. حالا پایه اول رها و از پایه دوم باید برم و شروع به باف کنم. منتها از اینجا من باید شیاری ببافم از لپ پشتی فقط. ببین الان من پایه اول رو رها میکنم و از پایه دوم شروع باف میکنم. نمیدونم معلومه یا نه از اینجا. این پایه اول رها و از پایه دوم باید برم تو، منتها از لپ پشتی. به این شکل بافتم و میگیرم و الان میام از لپ پشتی روی پایه هام تک به تک باز پایه کوتاه میبافم، چون بافتم باید به شکل شیاری باشه. اول رها و از دومین پایه میرم تو از این پایه. خب میرم تو و یه پایه کوتاه میبافم. خب پایه هامو بافتم. الان رسیدم به این بافتی که به این مارکری که نوک رجم زده بودم، دقیقا اول رجم. میام روی اون پایه، روی اون یه دونه پایه 3 تا پایه میبافم. اینجا میشه مرکز بافت من. و بعد میام مارکرمو میزنم به دومین پایه که زدم روی این بافتم. الان 3 تا پایه زدم دیگه، روی دومیش میزنم. و بعد میام از این سمت زنجیره هامم روی هر کدوم از این پایه ها یه پایه دیگه میبافم. از این سمت زنجیره هامم بس میخوام روی بافتم پایه ببافم. از این سمتم میام پایه کوتاه هامو میزنم.
اینم 7مین پایم. 7 تا پایه بس، از این ورم 7 تا پایه بافتم من الان. از اون ور اگه دقت کرده باشید اول بافتم من 7 تا پایه بافتم، زدین که زنجیرامو زدم. از این طرفم بس باید 7 تا بافم دیگه درست در بیاد کارم. و بعد میام با 2 تا پایه کوتاه بافتم و وصل میکنم به دیوار، دقیقا مثل اون سمت بافتم. منتها این الان این کویی که میخوام من بزنم، 2 تا پایه کوتاهی که میخوام الان بزنم فرق میکنه با اون سمت بافتم. ببین الان من قلابمو از بیرون آوردم به سمت تو، نخمو میگیرم میکشم به سمت بیرون و یه پایه کوتاه میبافم. ببینید یه پایه کوتاه الان بافتم. خب حالا پایه کوتاه دومم، باز پایه کوتاه دومم همینطور، نخو میارم به سمت داخل و بعد قلابمو میارم از بیرون، میرم توی اون پایه و یه دونه نخ میگیرم میکشم به سمت بیرون نخمو. وقتی کشیدم رو به بیرون یه پایه کوتاه میبافم به این شکل و باز کارمو برمیگردونم. حالا کارمو برمیگردونم و میام باز پایه اول رها و از پایه دوم میرم تو و پایه کوتاه میبافم. ببین الان من پایه اول رها میکنم و از پایه دوم شروع باف میکنم. این سمت بافتم من باید شیاری بافم دیگه، همه از لپ پشتی میبافم. پس پایه اول رها کردم و از پایه دوم شروع باف میکنم تا برسم به بالای بافتم. رو هر کدوم از پایه هایی که بافتم از لپ پشتی میگیرم و یه پایه کوتاه میبافم. چون اگه من بخوام همه پایه ها رو ببافم و اینجا جفت پایه ها رو ببافم، اون و مرکز کیف من بخوام همه پایه ها رو ببافم، بافتم خیلی گشاد میشه، توی پا وا نمیسته دیگه اون وقت. خب الان بافتم، رسیدم به تقریبا به مرکز بافتم، اونجایی که مارکر رو زدم. ببینید یه دونه مونده به اون بافتی که مارکرم رو زدم، یه دونه مونده، اون یه دونه رو نمی بافم، چون من بخوام هم از دیواری کفشم صندلام پایه اضافه کنم و اینجا این پایه هایی که می بافم روشون پایه بافم، بافتم خیلی گشاد میشه. پس میام چی میکنم؟ میام اون پایه هایی که 3 تا پایه که اون مرکز میزنم، هر دفعه که میزنم این 3 تا پایه رو سری رج بعد که میخوام ببافم اون یه دونه این ور اون ورش رو نمیبافم دیگه. پس اینجوری بافتم یه اندازه و یه میزان بزرگ میشه و زیاد گشاد نمیشه جلوی کفشم و جلوی صندلم. پس من میام یه دونه مونده به مارکری که زدم نمیبافم و میام اونجایی که مارکرمو زدم 3 تا پایه میبافم و باز از دوباره مارکرمو میزنم به پایه وسطی، یعنی پایه دوم اون 3 تا بافتی که زده بودم الان اینجا. مارکرمو وصل میکنم که بافتمو باز اشتباه نبافم توی رجای بعدی. و بعد میام بعد از اینکه 3 تا پایه زدم تو اون یه دونه پایه بعدیشم نمیبافم و میرم از پایه دومش شروع میکنم به باف. اینجوری بافتم یه میزان بزرگ میشه، یه میزان حالت عادی خودشو طی میکنه، زیاد گشاد نمیشه به پا. اگه شما دیدید یه موقع این بافت رو انجام دادید و
صندلتون روی کفشتون خیلی تنگ شد، میتونید تو یکی دو رج اون پایه هایی که نبافتن ببافید. اما جایی که حس کردید باز کفشتون داره خیلی گشاد میشه جلوی کفشتون، میتونید اون پایه ها رو باز نبافید و به این شکل کارتون حالت روال عادی خودشو بره جلو و زیاد گشاد یا خیلی تنگ نباشه. اما معمولا به همون اندازه‌ای که از یه دونه از این ور تو رفت و یه دونه هم از این ور تو برگشت زیاد میشه، بافتمون اندازه در میاد. تا اونجایی که من تجربهشو داشتم، کفشایی که بافتم به این شکل بوده. الان ببینید من بافتم، رسیدم به دیواره کفشم. اینجا باز میام با 2 تا پایه کوتاه پایه هامو کارمو وصل میکنم به دیواره و باز برمیگردونم کارمو یه پایه راه و از پایه دوم میرم شروع به بافت میکنم. اینجا الان بس یه دونه به پایه هام اضافه میشه دیگه. اون 2 تا پایه که از دیواره میگیرم میبافم، یه دونه‌اشو رها میکنم، یکیشو میبافم دیگه. بس اون یه دونه پایه میشه افزایشم، بس کافیه همین تعداد. الان باز همون کارمو تکرار میکنم و از پایه دوم میرم، بافتمو میزنم تا برسم به اونجایی که مارکرمو زدم. اونجا باز میام یه دونه مونده به مارکرم نمیبافم و اونجایی که مارکر هست 3 تا میبافم. همه بافتمون همینه، رفت و برگشت داریم میبافیم دیگه. کار خاص دیگه ای نمیخوایم انجام بدیم، رفت و برگشت میخوایم ببافیم. همه رجامون هم به همین شکله که توضیح دادم بهتون. ببینید الان من رسیدم به اون جایی که مارکر بود، یه دونه مونده به مارکر نبافتم و اون جایی که مارکر بود 3 تا پایه بافتم. حالا باز میام مارکرمو میزنم به پایه دوم اون 3 تا بافتی که زدم که با تو رج بعدی اشتباه نبافم و بعد میام یه دونه بعدش هم نمیبافم و از دومین پایه شروع میکنم به بافت تا برسم به دیواره و با 2 تا پایه کوتاه کارمو وصل کنم به دیواره بافتم.
خب حالا بذارید بهتون بگم که باید چند رج ببافیم تا به اندازه این یکی صندل من بشه. من اومدم هر 2 رجی که بافتم یه دونه از این شیارا به من داده. پس من میام میشمارم بینم چند رج بافتم. من کلا توی این بافتم یکی صندلم 43 رج بافتم. پس روی اون یکی هم 43 رج میبافم. دیگه کارم تموم میشه با صندلم و اون یکی صندلم هم آماده میشه به همین شکل. اینم میبافم و برمیگردم، دیگه چیزی نمیمونه، فقط میخوام کفی بچسبونم بهش. خب بافتم تموم شد، کارم به این شکل شد، دقیقاً عین هم شد. ببینید الان بافتای منو جفت صندلام مثل همه، فقط من باید الان برای این یکی زیرمم کفی بچسبونم. خب کفی که میخوام بچسبونم پشتش فومه، روش هم نمده. من اومدم یه تیکه فومو به اندازه کفی کفشم بریدم، فومم قطرش 5 سانته و بعد روش نمد چسبوندم، نمد مشکی، و به این شکل جا میدم توی کفشم، توی صندلم. منتها با چسب چسبونم دیگه. الان اون یکی صندلمو قشنگ چسبوندم کفش، اصلا تکون نمیخوره کفی که چسبوندم بهش، انگار فابریک خودشه. پس این سمتم همین شکل که گفتم بهتون، همونجوری که گفتم با چسب آهن یا با چسب آبکی میچسبونیم اینو. با چسب تفنگی هم میشه، اما چسب آهن خیلی بهتره، محکم‌تر میشه. خب دیگه همین بود آموزشمون. در ضمن یه چیزی که یادم رفت بهتون بگم تو آموزش، من تو رج 38م تو هر جفت صندلام رج 38 اون یه دونه مونده بود به اون پای ستایی که میمدیم نمیبافتیم و فقط رج 38 من بافتم. من که بافتم خیلی داشت تنگ میشد. همون یه رجی که من اون 2 تا پایه رو بافتم کارم نرمال شد و تو رجای بعدی دیگه تکرار نکردم. فقط همون یه رج خواستم گفته باشم که یه موقع کم و کاسی نباشه. دیگه همین. این بود آموزش این دفعه و این هفتهمون. امیدوارم که شما خوشتون بیاد و واسه همسراتون ببافید. اگه این آموزش ما رو دوست داشتید حتما لایکمون کنید، به دوستانتون هم معرفی کنید کانالمون رو و عضو کانالمون باشید که آموزش بعدیمون رو از دست ندید. تا یه برنامه دیگه، خدا نگهدار.